اون سه خود دستم زن اونده بود کلی گام اون نفسوی همین نفهم دستم ترش نه دستم ترش خرابه دستم ترش هم خرابه آقا این شما یاداش زنگ بود دستم ترش نشسته دیگه بالا بالا زنگ هم ده تشکیل ساعته نشد نه من یه نمیده فکر بودن نامش بس شو Beep beep.
آره اینا سالمه خیلی بزرگتر نه؟ میگه چنده؟ 680 از اون گل بدیم سالم یکی اولش تازه سی؟ ها؟ ساکوید یا؟ سالمه؟ Kilden telegiren ile mesela. الو جون همه شرکتی هم باش سنی 25 لپاش مهندس اون مشتری رو بسون من زیر لپاش بیا همش لپاش سلام علیکم. دیگه فایده چه پشت نش سلام. خوبی باشی؟ فایده نمیدونم آره رایگان سپرگیرشن اصلا. چه ماشینی؟ راست. پارسا اصلیش الان 3250 چه بهترین چیزی که دیدم باشه باشونه باشه کجا خود فاطمه اومدی مکانیک یه قید نیمه جی؟ با چه نه پوله که میخوانم شده که میخواه کفش داری چرنی خونده؟ بسته تو گیو سال از این نمیتونه بده نه تو پرسی میگم بیا تو رای سلام علیکم حسن یالله سلام چاکیم عزیزی آقا یه دونه قفل صندوق پراید هست دوزار بکنم زانکه آقا شده چی؟ قفل صندوق آقایی؟ آقا شهرمند خدمت شما پاژنه آمدی دنبال پاژن خوی گردم گیرم میاد با اجازه نه ایدیم سو سری دونم سری یه دونه کرد تو رفتی خیلی بوده میسی نه 2800 لیست بوده آره ما من میام میفروشنی ما تو تن میفروشنی کامل میخوام یکی 400 چند؟ 400 ما با چه دستانی رمز نگفته دو تا شده دو تا شده دست در نگاه قربونه خدا
شما خور مریض به بیمارستان رو به سری عیزی پارسیگاه دوست در پیانه بوده سکشن ما چند روزده خود خان میشه دیم من سکنیم سبلا خبری شونی خیلی اوضاع دامون هم گاز دیگه هستن ماشین هم سناش کنه هیچ کاری یعنی لازم Belki benim biraz yarası kendime dostlar. hadi yani Bakmışsene. ne var yani خاطر بیپیلی بدبختی ها اصلا خیلی خلوته الان در روز خمسی ای من رفتم جای کار کردم زنه ربنده کار زالا آن روی ببرم بیمارست والا زن زیان که وقت ملاقات ناره شب بیان داخل اورژانس ببینیمش من یه سری به زمینه بود ببینیمش آنه دیگه حال برشته که نمیره نه نمیشه خب زیاد تا نیست مشکلش بدید خب فعلا مرخص نیست تخم بره که من هم باید میتونیم باید ساعتی نمیش نمیرسون بزنیم
اینو بردار اون ثابت بردار ساعتی نرخی توست من یکم یعنی نه خوبه این فیلم هست؟ نه استوب شانسی